داستان رابطه چین و آمریکا از کجا شروع شد؟ این رابطه‌ای که الان رقابت خصمانه است. We're leading China by a lot. People's Republic of China was increasing its power. And Beijing's actions continue to undermine. Don't ask me, ask China that question, okay? پیشبینی‌های دهه‌های بعدی دنیا رو که میکنن همش صحبت اینه که کی چین میاد بالا، هم وزن آمریکا میشه، اصلا اومده شده، ممکنه قدرت اول دنیا بشه، جای آمریکا رو بگیره. و وقتی که این تحلیل‌ها رو میکنن، چه برای امروز چه برای آینده، یه زاویه مهمش که به کار ما هم نزدیک‌تره اینه که اصلا این داستان از کجا شروع شده. ما میخوایم همین کار بکنیم، میخوایم فیلمو بزنیم عقب، بریم 50 سال پیش، ببینیم که این دو تا کشوری که با هم هیچ رابطه‌ای نداشتن چطوری شروع کردن حرف زدن. قهرمان دنیای کپیتالیستی و شاخ دنیای کمونیستی، اینا چی شد که به هم رسیدن؟ چی شد یکی از چپ‌ستیزترین رئیس جمهورهای آمریکا، یکی از ضد کمونیست‌ترین سیاستمدارهای قرن 20 آمریکا پا شد رفت چین دنبال یه رهبر کاریزماتیک ضد غربی به نام مائو، چرمن مائو، رهبر چین، رهبر فرهمند چین. The meeting between the leaders of China and the United States is to seek the normalization of relations between the two countries. I deeply hope will become a journey for peace. زمستون 1972 سال 50 خورشیدی، وسط جنگ سرد، نیکسون رفت چین. وسط جنگ سرد یعنی چی؟ یعنی گوشه گوشه دنیا انقلاب‌های کمونیستی هست که چینی‌ها و شوروی البته دارن ازش حمایت میکنن، در مقابل دولت‌هایی که آمریکا داره ازشون حمایت میکنه. اصلا در چشم خیلی از آمریکایی‌ها همین که یکی با کمونیستا حرف بزنه یعنی ضعف نشون داده. ماما هم از اون طرف مدت هاست به روسا میگه که شما شلین جلوی آمریکایی‌ها وا دادین، باید سفت بود و اینا. برای همین اینکه این دو نفر هم دیگه رو میبینن واقعا عجیبه. بعد از 23 سال که رابطه‌ای نبوده بین دو کشور و اینا، هم دیگه رو میبینن. از این نظر دیدار مهمی، از نظر دیدار مهمی نیست. از این نظر خیلی مهم نیست که توش خیلی حرف خاصی نمیزنن، هر کسی روزه خودشو میخونه. ولی مهمترین چیز واقعا محتویات دیدار و کلمه‌هایی که به هم گفتن و توافقی که در واقع توافق خاصی هم نرسیدن نبود. مهمترین چیز این بود که اصلا همدیگه رو دیدن. وقتی برگشت نیکسون گفتش که این یک هفته که جهان رو تغییر میده. We both realize that a bridge of understanding that spans almost 12,000 miles and 22 years of hostility can't be built in 1 week of discussions. But we have agreed to begin to build that bridge. و جهان رو واقعا تغییر داد. ولی جهان چطوری بود که میخواست تغییر کنه؟ اول بریم یه تصویر کلی بدیم، اصلا ببینیم داریم درباره کی حرف میزنیم. چون دوتا کشورن ولی در واقع کشور نیستن، قاره‌ای ان هر کدوم. دوتا کشورن، دو سمت اقیانوس آرام، روی یه مدارم هستن، روبروی همن. یه ویدیو ساختیم داستان نقشه رو تعریف کردیم. اونجا دیدیم یه سری از نقشه‌هایی که چینی‌ها روش نگاه میکنن این شکلیه، دنیا توش این شکلیه، اقیانوس آرام وسطشه. یعنی از اون ور که زمین رو نگاه کنی این شکلی میشه. این چیزی که ما خیلی بهش عادت نداریم دیگه. ما به این نقشه عادت داریم که بیشتر شوروی رو، روسیه رو مقابل آمریکا نشون میده. غلط هم نیست، اما اینجوری هم میشه دید دیگه. از اون ور هم میشه نگاه کرد. و از اون ور که ببینی چین و آمریکا در یک مدارن، هم ارز همن، چون دو دریچه روبروی هم. اندازه ها رو ببینید دیگه، کشورهای بزرگ، پر جمعیت، مهم، از نظر نظامی مهم، از نظر تجاری مهم، از نظر جایگاه مهم. و با تفاوت‌های و شباهت‌های چین مثلا دسترسی دریاییش خوب نیست. یعنی نسبت به آمریکایی که بالاخره دو طرفش اقیانوسه، چین یه هوا دست و پاش بسته‌تر جغرافیایی. و این بسته تر بودن خب محدودیت هست براش، ولی از اون ور فرصت هایی هم میاره. فرصتش اینه که چین هم کشور بحریه هم بریه، مثل فرانسه که خشکی دریایی هم هست، مثل ایران. آمریکا فقط بحریه، فقط دریاییه. آمریکا دو تا همسایه زمینی داره، چین زیاد داره، همسایه های مهمی هم داره. برای آمریکا اینا خیلی مهمه، شوروی و هند و ویتنام، و اهمیت استراتژیک داره چین برای آمریکا. ولی همه اینا باعث نشده یا نتونسته که این 23 سال رابطه رو برقرار کنه بین این دوتا. الانم این متغیرها شاید خیلی تغییر خاصی نکردن، ولی یه چیزایی هست که عوض شده. یه چیزایی در چین عوض شده، یه چیزایی در آمریکا عوض شده. ولی مهمترین چیزی که عوض شده در هیچ کدوم اینا نیست. مهمترین چیز در واقع بین چین و روسیه است. رابطه چین و شورویه که عوض شده.
برای همینم بخوایم این داستان رو بفهمیم باید زوم اوت کنیم، بیایم بیرون، رابطه مثلثی چین و شوروی و آمریکا رو ببینیم، رقابت قدرت‌های بزرگ رو ببینیم، بعد انگیزه ها روشن‌تر میشه. وقتی که میگیم رابطه ندارن فقط این نیست که قطع ارتباطه، اصلا آمریکا چین و جمهوری خلق چین رو به رسمیت نمیشناسه. میگه این دولتی که در پکن نشسته و ما و رهبرش و اینا، این از نظر ما نماینده ملت چین نیست. از نظر ما اون دولتی که در تایپه نشسته، تایوان، اون نماینده دولت چینه. در نیمه اول قرن 20 میدونیم یه جنگ داخلی بود در چین، جنگ داخلی نیم قرنه طولانی که گره خورد به جنگ با ژاپن و بعدم جنگ جهانی دوم و توش ملیگراها با کمونیستا می‌جنگیدن. آمریکا هم پشت ملیگراها بود. ایده این بود که اینا پیروز بشن، چین بشه متحد بزرگ آمریکا در شرق آسیا. که اینا نشدن و ناکارآمدی داشتن و فساد داشتن و دعوای داخلی داشتن و اینا، در مقابل کمونیستا به رهبری مائو شکست خوردن. ژاپن هم جنگ جهانی دوم باخت و خلاصه چند سال بعد جنگ آمریکایی دیدن که چین نه تنها متحدشون نشد که اصلا یک کشوری شد کمونیستی به رهبری یک رهبر کاریزماتیک ضد غرب. چین رو از دست دادن. همش دعوا تو واشنگتن این بود که کی چین رو از دست داد. بعد میگن چه کنیم چه نکنیم، یک چین به رسمیت بشناسیم یا بگیم 2 چین وجود داره حالا. و آخرش میگن نه، ما یه دولت رو به رسمیت میشناسیم، میگیم دولت قانونی چین، همون متحدای قدیمی خودمونن، همون ملیگراهایی که جنگ داخلی رو باختن. ما قبول نمیکنیم که اینا باختن. ما میگیم از نظر ما چین یه دولت داره، اونم همینایی که در تایپه نشستن. من اینو واسه خودم همیشه اینطوری تصور میکنم برای اینکه به ذهنم نزدیک‌تر بشه که فکر کنم بعد انقلاب ایران دولت بختیار پا میشد میرفت قشم، مثلا میگفتن که دولت ایران ماییم، ما این دولت جدید جمهوری اسلامی اینا رو اصلا به رسمیت نمیشناسیم، الان تهران رو از دست دادیم ولی قشم مثلا دست ماست. آمریکا هم اینا رو به رسمیت میشناخت، میگفت آره ما هم قبول داریم که نماینده دولت ایران شما، این سفارتخونه باید دست شما باشه، مثلا صندلی ایران در سازمان ملل و اینا باید بچرخونه. یه خورده وضعیت تایوان و چین یه خورده این شکلیه و اینکه میگیم 2 چین داریم در واقع داستان اینه. بعد اینو توی کانتکست تو زمینه جنگ سرد میبینن. چیکار کنیم با چین؟ چی میشه حالا چینی که کمونیست شده؟ بعضیاشون میگن که چین یک کشور ضعیفه، یک کشور فقیره که الان کمونیستی شده. اینا این هاردلاینرها، این دست راستی ها میگن که این چین خواهد شد عروسک دست شوروی. اصلا چین اختیاری از خودش پیدا نمیکنه با این ضعفی که داره. اینا با هم هر کاری شوروی هر کاری بخواد بکنه چین هم همون کارو میکنه. بعضی دیگه میگن نه، شوروی و چین روابطشون خوب نبوده تاریخی. همین قرن 19 شوروی کلی زمینای چین رو اونور رودخونه آمور رفته گرفته و اینا. عمر ائتلاف اینا کمه، اینا به اختلاف خواهند خورد. البته حالا جنگ سردم 14 طول میکشه دیگه، یعنی چون 14 جامعه عوض میشه، سیاستمدارا عوض میشن، خیلی چیزا تغییر میکنه. چطوری تغییر کرده؟ فاز چطوری عوض شده؟ دهه 50 خیلی فاز ضد کمونیستی قویه. کمونیست بگیرن و مکارتیسم و همه جا دنبال نفوذی بگردن و سیاستمدار کمونیست، خبرنگار کمونیست، بازیگر هالیوود کمونیست، همه رو بکشن بازجویی و از این دهاست. این دهه 50 که توش نیکسون رئیس جمهور اون موقع معاون آیزنهاور بود، معاون رئیس جمهور بود. بعد دهه 60 اوضاع عوض میشه. اوضاع چطوری عوض میشه؟ اوضاع دهه 60 رو میشه با یک مفهومی به نام مد توضیح داد. مد یعنی دیوانه، ولی اینجا حرف اول 3 کلمه است که به هم چسبیده. Mutual Assured Destruction. خیلی از اتفاقای جنگ سرد رو با فهمیدن این میشه درک کرد یا با این میشه توضیح داد. چه جنگ ستاره‌ای، چه انقلاب ایران، چه انقلاب‌های جهان سوم، چه چین. Mutual Assured Destruction یعنی نابودی متقابل، نابودی قطعی و حتمی طرفین. یعنی چی؟ وضعیت عجیبی که 2 ابرقدرت داری که اینا هسته‌ای هستن، اینا هر دو میتونن دیگری رو نابود بکنن، نابودی قطعی میتونن برای هم بیارن و اینا دارن با هم دیگه نمی جنگن، دارن با هم جنگ مستقیم گرم نمی کنن. چرا؟ چون میتونن هم دیگر رو قطعی نابود کنن، چون سلاح هسته‌ای دارن. چون جنگ گرم ندارن، جنگشون در واقع اون بالا فریز شده. ولی دنیا که فقط این 2 ابرقدرت نیست که، در واقع دنیا رو میشه اینطوری دید. یه مثلثی میشه دید. این مثلث رو بکشیم، چون که در طول این ویدیو به این مثلث اگه برگردیم داستان جنگ سرد رو خیلی بهتر میفهمیم. این مثلث 3 طبقه است. اون بالا ابرقدرت‌ها شوروی و آمریکا، این پایین قدرت‌های بزرگن که متحد اونا هستن.
از ناتو تا چین تا قدرت‌های بزرگی که متحد هر کدوم از این قدرت‌های بالا هستن. و این پایین طبقه سوم کشورهای جهان سومن اصطلاحاً که هر کدومشون در ستلایت یکی از اینا میتونن باشن، نزدیک به یکی از این بلوک‌ها هستن. مفهوم اولیه جهان اول، جهان دوم، جهان سوم هم این بوده، یه نگاه بهش این بوده. بعد اینا چون اون بالا جنگ فریز میشه، یخ میزنه، تخاصم اینا با همدیگه اونجا سرد میشه. وجود داره، دشمنی وجود داره، ولی گرم نیست، داغ نیست، نمیجنگن. چون اون بالا یخ میزنه، تنش چی میشه؟ تنش سرریز میکنه، میاد پایین یعنی برای شوروی پیمان ورشو، کوبا، چین، برای آمریکا ناتو، اونجاها ممکنه با هم درگیر بشن. یا اگه تو اونجا هم فریز بشه، یخ بزنه، سرد باشه، تخاصم سرریز میکنه پایینتر، میریزه کجا؟ تو جهان سوم. اینی که دهه 50 و دهه 60 و 70 و حتی اوایل دهه 80 جنگ‌های، دعواهای، بزنایی اطراف جهان سوم اتفاق میفته که در واقع سرریز تنش اون بالاست. اگرم نباشه میشه، چون یه جایی که شوروی میره یه کاری میکنه، آمریکا باید بیاد اونجا یه کاری بکنه توی اون مایندست جنگ سردی، چون که با اینکه منافع اونجا نداره، چون شوروی منافع داره، نرسیدن شوروی به منافعش یعنی منفعتی برای آمریکا. این هم کاندیشن، این مد میوچوال اشور دیستراکشن، هم شرایط رو توضیح میده، هم استراتژی برآمده از این شرایطه. و این البته استاتیک نیست، این تغییر میکنه. رقابت شوروی و چین این مثلث رو توش یه تغییراتی درست میکنه. یا حالا جای دیگه میشه صحبت کرد، اختلافات آمریکا و مثلا شارل دوگل فرانسه تغییراتی میده توی این مثلث. اولش ولی همینه که هست، هر کسی با متحدان خودش در قدرت‌های بزرگ و بعدم در جهان سوم. تو این فضا هیچ امکانی برای اینکه آمریکا بخواد با چین نزدیک باشه، کاری بکنن، اینا اساساً وجود نداره. آمریکا متحدش اون ملیگراها هستن، اونا در آمریکا لابی هم دارن، چاینا لابی دارن، اصلا نمیذارن که به چیز دیگری بخواد فکر بکنه سیاستمدار آمریکایی. مائو هم از این ور خط قرمزش مسئله چین واحده، یعنی مسئله اینه که ما یه چین داریم و اون چین هم در پکن، دولت در پکن داره نمایندگیش میکنه. اون ملیگراهایی که تایوان نشستن، اینا اصلا متحد غربن و متحد غربن در ذهن چینی، در اندیشه چینی یعنی چی؟ یعنی اینا نماینده اونایی هستن که قرن 19 ما رو بدبخت کردن، قرن تحقیر رو به چین تحمیل کردن. قرن 19 چین مدام در موضع ضعف بود، غربی‌ها اومدن هر چی خواستن تحمیل کردن، فشار آوردن، بیچاره کردن چینو. ذهنیت ما چطوری نسبت به قرن 19 ایران و قاجار ضعیف بود و ترکمانچای قفقاز رو دادن رفت و هرات افغانستان رفت و این چیزی که درست و غلط تو خاطره جمعی ایرانی مونده چطوریه؟ به مراتب بدتر و مرگبارتر و تحقیر کننده ترش رو خاطره جمعی چینی داره از جنگ‌های تریاک 1 و 2. ویدیوشو قبلا ساختیم، حتما ببینین اگه ندیدین. اون مسئله‌ای که در ایران خیلی از نخبگان سیاسی فرهنگی قرن 20 با روسیه دارن، با انگلیس دارن، به خاطر سابقه استعماری قرن 19 بارها صحبتشو کردیم. ملیگراها دارن، شاهدار، مذهبی خیلی‌ها دارن، خیلی‌ها در ایران دارن. بسیار بیشترش رو و شدیدترش رو چینی‌ها دارن. و مائو میگه مسئله تایوان ادامه همون مسئله است. اینایی که اینجا نماینده اونا هستن. ما یه چین داریم و دولتش هم همینیه که ماییم و در پکن نشستیم. 2 چین داشته باشیم و تایوان مستقل باشه و اینا اصلا غیر قابل مذاکره است برای ما. آمریکا یا نمیخواد بپذیره، ولی از اونورم نمیخواد بره سر تایوان بجنگه. اینه که نه اون میتونه بگیره، نه این میخواد رها کنه بره. در سکوت میمونه، در ظاهر صلح میمونه، ولی خب زیرش یک جنگ سردی اونجا هم شکل میگیره. یه جای دیگه‌ای که این جنگ سرد بروز داره و توی رابطه چین و آمریکا خیلی مهمه، جنگ کره است. چپ جزیره کره هم بعد جنگ جهانی دوم 2 قسمت میشه، مثل آلمان که شرقی غربی میشه، این میشه شمالی جنوبی. منتها شمالی که همسایه 2 قدرت کمونیستی بزرگن، مرزشون هم رو مدار 38 درجه است. بعد کره شمالی یه چراغ سبزی از استالین میگیره و از شوروی میگیره و یه اوکی از مائو انگار میگیره و حمله میکنه که کره جنوبی رو بگیره، همه جا رو بگیره واسه خودش. اون مرز 38 درجه رو رد میکنه و میاد پایین و آمریکا میگه نشد که این کره جنوبی اونجا قرار بود مدل غرب باشه و اینا و ما بهش کمک کنیم. صحنه میریزه به هم، آمریکایی‌ها نیرو میارن، شروع میکنن اونجا
جنگیدن. انقدی موفقن اولش که نه تنها پس میزنن، از مدار 38 درجه هم رد میشن، میان بالا تا نزدیک مرز چین میرسن. اونجا که میرسن ماو ارتش چینو میفرسته، اونا شروع میکنن هل دادن، آمریکایی‌ها دوباره میان عقب تا سئول هم میفته دست شمالی ها. آمریکا میگه چیکار کنیم؟ بعضیاشون میگن بمب بزنیم، چون هنوز هیچکی دیگه بمب نداره. ما هنوز در دنیایی هستیم که فقط آمریکا بمب اتم داره. چند سال پیش زده به ژاپن، تکلیف جنگو مشخص کرده. میگن یه دونه هم اینجا بزنیم. جنرال مکارتور میگه که بزنیم، ما بمب اتم مثلا داریم، مسئله رو میتونیم راحت حل کنیم، یه دونه میزنیم مسئله حل میشه. ترومن مخالفت میکنه. تهش اینجایی میرسه که مکارتور برکنار میشه، میره کنار، قهرمان آمریکایی‌ها هم هست و اینو میره کنار، ولی جنگ برنده نداره. اینا برمیگردن بعد از 3 سال جنگیدن رو همون مدار 38 درجه آتش بس میکنن که آتش بسی که هنوزم برقراره، ولی پیام بزرگی داره این جنگ، پیام سیاسی بزرگی داره. اونم اینی که چین مائو نشون داد که میتونه مداخله کنه، میخواد مداخله کنه، فقط حرف کمونیستی نمیزنه، عمل میکنه، و در شرایطی که خیلی ضعیفه و خیلی فقیره، اگر دم مرزش خبری بشه، نگران بشه، مقاومت خیلی جدی میکنه و میجنگه. یعنی برای آمریکا روشن شد که در آسیا نفوذ کمونیستی پیچیده است. مائو چهره سرسختی، کوتاه نمیاد، با تهدید بمب اتم کوتاه نمیاد. ناکازاکی و هیروشیما جلوی چشمشه، کوتاه نمیاد، دستو نمیره تو. خیلی خیلی شوکه کننده بود انگار برای آمریکایی‌ها. اینه که جنگ 3 ساله کره واقعا رو زمین چیزی رو عوض نکرد، ولی در ذهن‌ها در دو طرف اقیانوس اثر مهمی داشت و بعدش دیگه افقی باقی نموند برای اینکه چین و آمریکا بتونن با هم مذاکره کنن. 23 سال نه سفارتی، نه مذاکره‌ای، نه تماس رسمی، فقط از پشت بلندگو حرف می‌زدن و تهدید و تبلیغ و بیانیه و فاز اینطوری. تو این 2 دهه درگیری با تایوان هم داشتن، لبه جنگ هم رفتن برگشتن، ولی خلاصه فاصله و تنش با آمریکا زیاده و در اوجه و هر دو طرف هم فکر میکنن که زمان به نفعشونه. هر دو فکر میکنن که به مرور زمان اوضاع برای خودشون بهتر خواهد شد و این داستان ادامه داره تا وقتی که یک شکافی بین چین و روسیه به وجود میاد، یا در واقع میتونیم بگیم تا وقتی که استالین میمیره. مرگ استالین خیلی اینجا اتفاق مهمیه. استالین خیلی دل خوشی هم مائو نداشت. تو جنگ داخلی هم بیشتر روی ملیگراها حساب باز کرده بود. اصلا به چینیای کمونیست و به مائو اینا میگفت تروپچه، میگفت اینا مثل تروپچن، بیرونشون قرمزه، سرخ و کمونیستی و اینا، ولی توشون سفیده، اینا توشون تاش ملیگران، مثل ما کمونیست واقعی نیستن. اصلا ترجیح استالین این بود که مائو نتونه کل چینو بگیره، همون شمال چینو بگیره. واقعا این که مائو رفت کل چینو ادعا کرد یه دهنکجی به استالین هم بود. میگفت این کابوس ژئوپلیتیک ماست استالین، ولی حالا بالاخره کابوسی بود که محقق شده بود، راه برگشتی هم نداشت. کمک هم کرد شوروی به چین در جنگ کره، هم کمک کرد، سلاح داد، تا 12 سال بعد داشت اقساطشو میگرفت، ولی به هر حال کمک کرد. چین هسته‌ای شد و واقعا اطلاعاتی، مالی، اینا همه جوره کمک میکرد. چین رو وابسته به خودش نگه داشته بود، اتحادشون هم بود بالاخره قوی بود، ولی حواسش بود که چین به محض اینکه بتونه روی پای خودش وایسه دیگه به شوروی گوش نخواهد کرد و تنششون تا وقتی که استالین بود از یه حدی بیشتر نمیشد. بالاخره استالین رهبر کمونیستای دنیا بود، نسل اول انقلابیون بود. مائو هم درسته که کیش شخصیت داشته، درسته که خیلی خودشو چیز میدید و اینا، ولی میفهمید که با استالین نمیتونه در بیفته. و البته اینا اصلا، ما میگیم کمونیستن، به نظر ما مثلا حالا همه یه جورن، ولی اینا اصلا 2 جور کمونیسم مختلف رو دنبال میکردن. شوروی صنعتی میخواست بشه، صنعتی بود. انقلاب شوروی رو پرولتاریا رو انداخته بودن، کارگرا رو انداخته بودن، اولویتش توسعه صنعتی، صنایع بزرگ و اینا بود. چین نه، چین کشور دهقانی بود و اصلا کمونیسمشون هم شورش دهقانها بود علیه شهرها. مائو میگفت شهرها رو باید محاصره کنیم، منظورش هم فقط محاصره نظامی نبود، فرهنگی هم بود. کمونیسمشون با هم فرق داشت، به قدرت رسیدنشون هم فرق داشت. در شوروی به حال انقلاب کمونیستی شده بود،
ضربتی قدرت رو گرفته بودن، در شهرها هم گرفته بودن، از پایین به بالا هم گرفته بودن. در چین که اینطوری نشده بود که ضربتی نبود، 50 سال جنگیده بودن، تو شهرها نگرفته بودن که سرنوشتش در جبهه‌های جنگ تعیین شده بود. اینم یه تفاوت خیلی مهمیه. کمونیسم اینا با هم دیگه فرق میکرد. و یه نکته مهم دیگه که اینا تفاوت داشتن با هم، این که چین اصولاً کشوری بود و هست با جمعیت زیاد که خودش میتونه خودشو بچرخونه. لااقل حرفی که مائو تا مدت‌ها میزنه و بهش اعتقاد داره اینه که ما به دنیا نیازی نداریم، که به یک معنی حرف درستی هم هست. یعنی بستگی داره شما هدفت چیه، بستگی داره چیکار می‌خوای بکنی. اگه هدف زنده موندنه، چین میتونه زنده بمونه، میتونه یک کشور ایزوله باشه. همون موقع 5 میلیارد نفر آدمن. شوروی اینطوری نیست. شوروی نیاز داشت به دنیا. از نظر جغرافیایی، از نظر استراتژیک محکوم بود شوروی به رابطه با دنیا. کشوری که از یه طرف با دشت‌های باز اروپای شرقی مرز داره، از این طرف با دریای ژاپن، این نیاز داره یک کمربند امنیتی درست بکنه، متحد نیاز داره، بازار نیاز داره، نفوذ نیاز داره. چین اینا رو لازم نداره. شوروی مجبور بود تقریبا که بره اروپای شرقی، بره کوبا، میرفت دنبال کمربند ایمنی. چین اصلا منطقش این نیست. چین با سنت دیرینه خودکفایی و ما نیازی به کسی نداریم و چین خودش مرکز دنیاست و سرزمین میانه و با غرور تمدنی اینا، با اینا میرفت جلو. نه دنبال سهم جهانی بود، نه دنبال مناسبات اقتصادی با غرب بود. خودش چرخه مالی داشت، چرخه غذایی داشت. واقعا هم انقدر جمعیتش زیاد بود که نیازی به بازار بیرون چین هم نداشته باشه. اینو میدونست ما و میدونست اهرم جمعیت مهمه. واقعا 500 میلیون جمعیت رو کرده بود، از بقیه دنیا جدا کرده بود. برنامه‌های مارکسیستیش هم از دل دهقان‌ها در میومد، نیازی به قدرت خارجی و اینا نداشت. فرق میکرد با شوروی. با همین ملت، توی همین ملت می‌خواست ابر ملت بسازه. دیدیم تو ویدیوهای چین دیگه، برنامه‌های مائو رو دیدیم، برنامه‌هایی که رو کاغذ قرار بود چین رو خیلی سریع رشد بده و بزرگ کنه و اینا، تاش هم رسید به جنگ با گنجشک‌ها. حرف اینه که مسیر این دوتا حتی وقتی که استالین زنده بودم شبیه هم نبود. یکی دنبال نفوذ در جهان بود، یکی خودشو بی‌نیاز از بقیه دنیا میدید. ولی همه این اختلافات و شکاف‌ها و تفاوت‌ها تا وقتی استالین بود بزرگ نشد. استالین که مرد عوض شد. مائو خود فاز بزرگ خاندان کمونیستا گرفت. بعد خروشچوف جانشین استالین اومد شروع کرد علیه استالین حرف زدن، فاز استالین زدایی و انتقاد از کیش شخصیت و حکومت وحشت استالین و اینا کرد. در سخنرانی در کنگره حزب کمونیست که اصلا مائو توش دعوت هم نیست، به عنوان یک کمونیست با سابقه رهبر خلق چین، حرفای خروشچوف، حرفای تاریخی خروشچوف رو بعد از نیویورک تایمز بخونه مائو. خیلی این بی‌محلی روس‌ها به مائو، این برخورد قیم معابانشون با چینی‌ها، این فاز ما استاد شماییم و اینا، اونم برای مائویی که خودشو رهبر انقلاب‌های جهان میدید خیلی سنگین بود. صداش کم کم در اومد که اینا اصلا دارن به انقلاب بولشویکی خیانت میکنن. اینا کمونیست واقعی نیستن، وارث واقعی مارکس و لنین اینا نیستن که ماییم. در دهه 60 که اون مد گفتیم داره پیش میاد، شرایط مده، استراتژی اونه، اختلاف چین هم با شوروی داره بالا میگیره. هم اختلاف ایدئولوژیک، هم یه جاهای دیگه درگیری در مرزها. یعنی خروشچوف رهبر شوروی داره با آمریکا پوکر بازی میکنه، اینو ببینم اونو ببینم و اینا. چین از این ور میبینه که با شوروی درگیر شده، در واقع نه به غرب دیگه وصله، نه به شرق وصله. و از این طرف هم سیاست‌های درخشان مائو شروع میکنه کم کم نتیجه‌هاش در چین معلوم شدن. جهش بزرگ مائو میرسه به قحطی، میرسه به مرگ، میرسه به فقر گسترده تر از قبل. یعنی در حالی که عمو داره مشت محکم رو به جهانیان نشون میده، اوضاع داخل بد خرابه. بعد خروشچوف هم که اونجور کلن ایده رهبر فرهمند اینا رو داره میبره زیر سوال. تو خود حزب کمونیست چین هم کم کم با مائو مشکل دار میشن، یه عده‌ای سر جهش بزرگ و سر این کیش شخصیت و تکروی و اینا. اینجاست که مائو احساس خطر میکنه و جوابش چیه؟ تصفیه.
جوابش انقلاب فرهنگی، پاکسازی خائنی، اینایی که دنبال اصلاحاتن رو حذف کنیم، اینایی که معتدل ترن رو حذف کنیم، که داستان اونم تعریف کردیم. میگفت صراحتاً که اصلا مهم نیست چند نفر قربانی بشن، انقلاب حرکتش رو به جلو، زوائد رو باید بزنه. 3 سال کشتار و خفقان و انقلاب فرهنگی دیگه خیلی شدید. این هم کفر شوروی رو در آورد. روسا میخوان چهره مصلحی نشون بدن و چهره مهربان کمونیسم نشون جهانیان بدن و جذب حداکثری و اینا. چین زده تو کار تصفیه داخلی، تصفیه خارجی، تصفیه دیپلمات‌ها رو اخراج میکنه. روسا دارن از چین اخراج میشن. روزنامه شوروی نوشت ما باید چین رو از مائو نجات بدیم، یعنی کمونیسم رو باید از دست مائو نجات بدیم. دعوا دیگه رسید به تهدید علنی. توی مرز مشترک تحرکات خیلی زیاد شد. چین حتی یه کشورایی رو، حالا یه کشوری رو شاید بشه گفت، این وسط متحد خودش کرد در دنیای کمونیستی. آلبانی انور خوجه، اینم اومده بود دنبال چین، میگفتش که همینی که اینا میگن کمونیسم واقعی، اتفاقا چین روسیه داره کارهای امپریالیستی میکنه و از این صحبت‌ها. چین کمک میکرد. چینی که خودش فقیر بود، گرفتار بود، خیلی اوضاعش خراب بود، به آلبانی کوچیک در اروپا کمک میکرد و آلبانی هم شده بود بلندگوی چین و میگفتش که آره شوروی چنین است و چنان است و اینا و چین خوبه. تا اینکه این بزرگ شدن شکاف بین چین و شوروی میرسه نهایتاً به جایی که ما واقعا فکر میکنه که شوروی حتی از آمریکا هم برای ما خطرناکتره. اینطوری فکر میکنه، میگه اینا امپریالیستن، اونا هم امپریالیستن، ولی آمریکا امپریالیستی که تا حالا به خاک ما حمله نکرده. روسیه خیلی به خاک ما حمله کرده قرن 19. الان هم که لب مرز درگیری داره با ما، آمریکا اینطوری کاری به ما نداشته، کاری به ما نداره. چینی که دیگه حالا بمب اتم هم داره، قدرتش هم بیشتر شده، چند بار تا آستانه جنگ با شوروی هم میره. مرزم زیاد، 7000 کیلومتر مرز مشترک دارن. دعوا بوده، مدام بارها زد و خورد شده این ور اون ور مرز و چند صد نفرم کشته شدن. جنگ طولانی نداشتن، ولی واقعا این درگیری‌ها به جایی رسید که ما اینطوری بود که شوروی امپریالیسم با لباس سرخ. بهار پراگ هم اتفاق افتاد این وسط. ما میگفت واسه چی شوروی دخالت کرد؟ اینا کارهای امپریالیستی دیگه. میگفت اینا همون روسای استعماری، همون امپراتوری تزاری روسیه است. اسمش شورویه، روکشش کمونیسمه، ولی در واقع دنبال همون خواسته های امپریالیستیه. اصلا یه چیزی میگه ما عجیبه، میگه که 2 شیطان بزرگ در جهان وجود داره، یکی آمریکا، یکی شوروی. بدتر شورویه، به خاطر اینکه اینا لباس سوسیالیست پوشیدن. چی میگن؟ گرگی در لباس میش. و چرا در لباس میش؟ میگه چون اینا سوسیالیستن، چون ایدهشون درسته، چون اینا در مسیر درست تاریخی هستن. از این نظر اینا خطرناکترن، چون کمونیستن و امپریالیستن. با اون سابقه درگیری مرزی که داره، با همه چیزایی که داره، شوروی در چین خیلی تهاجمی تر فریم میشه، خیلی امپریالیست، مهاجم، گرفتاری بر ما درست بکن، اینا درست میشه. و یه خورده از این استفاده میکنه که باز دوباره این وضعیت خراب داخلی رو توجیه هم بکنه. یه روایت مقاومت دیگری هم رو این سوال کنه که ما وارثان حقیقی مارکس تنهاییم جلوی کسایی که کمونیسم رو منحرف کردن، خوی امپریالیستی دارن. نیکسونو میشه باهاش صحبت کرد، دوز و کلک ندارن، آمریکایی‌ها راستگرا هستن، همونیان که نشون میدن، ولی با شوروی نمیشه. کم کم این ایده داره شکل میگیره در چین که ما شاید وقتشه که این کارت آمریکا رو بازی کنیم، اختلاف بین آمریکا و شوروی رو بزرگتر جلوه بدیم که خودمون بتونیم وارد بشیم اون وسط. شرایط دهه 60 وقتی که اینطوری میبینیم در چین، در شوروی، در رابطه بین شوروی و چین، معلوم میشه که چطوریه که آخر دهه 60، 1969 که سالی که نیکسون میاد، چین و شوروی از رفقای دیروز تبدیل شدن به دشمنان امروز. همزمان با اتفاقی که این طرف اقیانوس میفته چیه؟ اینکه نیکسونی میاد سر کار که این شکاف تازه رو به دقت بهش نگاه کرده و براش ایده داره. نیکسون هم فرزند همین زمانه، سیاستمدار همین دوره است، همین دوره میتونه کار بکنه. نیکسون آدمیه که در روابط خارجی و سیاست بین‌الملل و اینا باهوش‌ترین رئیس جمهور آمریکاست و یه سیاستی داره که سیاستش 3 پایه اساسی داره. باز برگردیم به مثلثه سیاست نیکسون رو، سیاست خارجی نیکسون رو، 3 پایه‌اش رو میشه تو همین مثلثه دید. 3 پایه‌اش چیه؟ دتانت، یعنی در سطح رابطه با ابرقدرت متخاصم تنش زدایی. در سطح دوم با قدرت بزرگ متخاصم
نورمالیزیشن، عادی سازی با چین، ستون دوم سیاست خارجیش. و در سطح سوم دکترین نیکسون. دکترین نیکسون یعنی چی؟ یعنی اینکه آمریکا نباید بیاد تو همه جنگا این ور اون ور خودش رو درگیر کنه که متحدینش رو نجات بده. اون کار باعث میشه که تا زانو گیر کنه توی باطلاقی مثل ویتنام. دکترین نیکسون یعنی که این کارا رو آمریکا خودش نباید بکنه، باید بذاره این کارا رو دیگران براش بکنه. دیگران یعنی چی؟ یعنی متحدین منطقه‌ایش. اینجا اونجاییشه که به ایران هم مربوط میشه دیگه. توی ویدیوی شاه و نیکسون گفتیم که اصلاً شاید میگن این ایده رو شاه بود که گذاشت تو ذهن نیکسون، خیلی قبل از اینکه نیکسون رئیس جمهور بشه، همون دفعه اولی که تهران همدیگه رو دیده بودن، که آمریکا برای چی خودش رو درگیر این کارا میکنه؟ آمریکا بیاد ما رو، متحدینش رو در منطقه تجهیز کنه، ما بریم دخالت کنیم، ما بریم علیه کمونیستا کار بکنیم این طرف و اون طرف. و ستون سومش به ایران مربوط میشه. ما همیشه در مورد این ستون سوم فکر کردیم و شنیدیم و اینا، ولی من این شکلی از آرش رئیسی نژاد یاد گرفتم. این شکلی میتونی ببینیش، در این مثلث 3 طبقه‌ای در واقع میتونی ببینیش. و وقتی که اینو اینطوری ببینی راحت‌تر میفهمی که وقتی که نیکسون با دستور کار تمام کردن جنگ ویتنام آمد یعنی چی، این کجای پازل نیکسونه. نیکسون اومد گفت میخوام جنگ ویتنام به شکل آبرومندی برای آمریکا تمام کنم، موازنه قدرت جهانی رو به نفع آمریکا برگردونم، عوض کنم. نیکسون به البته مشاورش کیسینجر هم آدمی که اینجا مهمه، به خاطر اینکه موازنه قوا، موازنه بین قدرت‌های بزرگ، یه چیزی که کیسینجر سالها دربارش خونده و کار کرده، درباره موازنه قدرت در اروپای بعد از ناپلئون، عصر مترنیخ، بعداً بیسمارک. کیسینجر رئال پلیتیک قرن 19 اروپا رو خیلی بهش مسلطه. اینا یه دیدی دارن به سیاست بین الملل، نیکسون و کیسینجر و اینا، که خلاصش میشه این که در روابط بین الملل اون چیزی که اهمیت اصلی رو داره روابط بین قدرت‌های بزرگه و منافع قدرت‌های بزرگ. ایدئولوژی مهم نیست، مدل حکومت مهم نیست، ارزش‌های ما با اونا یکیه یا یکی نیست مهم نیست. اینا در درجات بعدیه. درگیری موردی در کشورهای دیگه فایدهش برای آمریکا خیلی واضح شده که به هزینه‌اش نمیارزه. نمونه ویتنام جلوی چشمشونه که فاجعه ای شده برای آمریکا. پس راه حل چیه؟ راه حل اینه که به قول نیکسون وقتی شما 2 تا رقیب داری توی یه مثلثی هستی، شما باید یه طوری روابط رو تنظیم کنی که بین این 2 تا فاصله زیاد بشه، شما به این 2 تا نزدیکتر بشی. اختلاف تو با هر کدوم اینا باید کمتر باشه از فاصله این 2 تا با هم. این تو باید به هر دو اینا نزدیکتر باشی تا اینا به هم دیگه. نسخه نیکسون برای جنگ سرد در دهه 70 اینه. دهه 50 این نبود، دهه 60 این نبود، دهه 70 و اینطوری داره میبینه. سیاست همچنان مهاره، سیاست مهار که از بعد از جنگ دوم از زمان ترومن دستور کار آمریکاست ادامه داره. آمریکا میخواد شوروی رو همه جا مهار کنه، ولی اینا الان میخوان طور دیگری پیشش ببرن. چرا؟ خیلی مهمه که چرا میخوان طور دیگری پیشش ببرن. چون یه دلیلش اینه که نتیجه نگرفته آمریکا، از چه گرفته؟ تونسته شوروی رو مهار کنه، ولی این برای خود آمریکا هم نتایج ناخواسته نامطلوبی داشته. اثر نامطلوبش چی بوده؟ این بوده که اینکه شوروی رو همه جا مهار کنیم یعنی هر جا شوروی میره ما هم باید بریم. این باعث اوور استرچ میشه، باعث کش اومدن امپراتوری آمریکا شده. شوروی میره آفریقا، اینا هم باید برن آفریقا. شوروی میره آسیای جنوب شرقی، اینا هم باید برن آسیای جنوب شرقی. کش میاد، به امپراتوری فشار میاد. اینطوری آرش رئیسی نژاد میگفتش که این استراتژی مهار اصلا بر همینی که ژئوپلیتیک نیست، استراتژی ژئوپلیتیکی نیست. پیامدهای ژئوپلیتیکی داره ولی استراتژی ژئوپلیتیکی نیست. همه جا میره، یه حوزه مشخص جغرافیایی رو تارگت نمیکنه بگی ما اینجا کار میکنیم. هر جا اون رفت ما هم باید بریم. نه تنها یه جای مشخصی رو تارگت نمیکنه، بر اساس یک خوانش ژئوپلیتیک هم نیست. یعنی چی؟ یعنی مثلا استراتژی ژئوپلیتیکی اینطوریه که ما در هارتلند کار میکنیم چون هارتلند مهمه، یا چون ریملند مهمه، یا چون دریاها مهمه. یه خوانش ژئوپلیتیکی وجود داره، بر اساس اون استراتژی میچینه. ولی استراتژی مهار، کانتینمنت، اینا رو نداره. میگه هر جا اون رفت ما هم باید بریم مهار کنیم. الان سیاست داره ولی تغییر میکنه. الان اینایی که اومدن دارن سیاست جدید رو میارن، نیکسون، کیسینجر، اینا دارن نگاه عملیشون اینیه که گفتیم از تنش و اینا استفاده کنیم و شکاف و اینا. یک پشتوانه تئوری و ژئوپلیتیک هم داره.
یه خورده ممکنه حرف تئوریک بشه اینجا، ولی واقعا جالب. از اون بحثایی که تخصصی هست ولی بسیار جالبه برای ما که به این چیزا علاقه داریم، در تاریخ، در سیاست اینا رو دنبال میکنیم. چشممون رو خیلی باز میکنه به مناسبات جهانی، حتی امروز هم چشممون رو باز میکنه. چیه داستانش؟ بحث ژئوپلیتیک سر چیه؟ سر اینه که کجای این کره زمین مهمه که من ابرقدرت آمریکا برم کنترلش کنم. کجا رو با همه جا که نمیتونم باشم، همه جا که نمیخوام باشم، که کجا باید باشم. یه نظریه‌ای هست به نام نظریه هارتلند، مال جغرافیدانی به نام هالفورد مکیندر، پدر ژئوپلیتیک کلاسیک. حرفش اونقدری که من بتونم بفهمم و بگم خیلی ساده است. مکیندر میگفت هر کی میخواد بر جهان مسلط بشه باید بر جزیره جهانی مسلط بشه. جزیره جهانی یعنی اوراسیا و آفریقا. اینجا رو باید بگیره. هر کی میخواد بر این سه قاره مسلط بشه باید بر هارتلند مسلط بشه. هارتلند کجاست؟ هارتلند اینجاست. این قلعه طبیعی بالای اوراسیا رو بهش میگه هارتلند. از اروپای شرقی تا چین، از اوکراین و لهستان تا اقیانوس آرام شمالی. قلب جهان اینجاست. و قلب جهان اگه اینجا باشه معلومه که روسیه چرا مهمه دیگه. همین نصفش روسیه کشیده شده، همش روسیه است. و هر کی میخواد بر قلب جهان، بر هارتلند مسلط بشه، باید دروازش رو کنترل کنه. و دروازه هارتلند اروپای شرقیه، همین اوکراین، همین لهستان. مغز حرفش این بود که دوران تسلط دریایی و با ناو رفتن، مستعمره گرفتن گذشته. الان دیگه خشکی مهمه، چون راهن هست، چون جاده هست، نیروی زمینی هست. قدرت از دریا منتقل شده روی خشکی. بعدتر یکی دیگه آمد این نظریه رو تغییر داد، یا میتونیم بگیم کاملترش کرد. گفت بله، قلب جهان مهمه، هارتلند مهمه، اما از اون مهمتر حاشیه هارتلنده. چون مرکز رو میشه از ارتفاعات اطرافش کنترل کرد. پس کنترل ریملند مهمتر از خود هارتلنده. هر کی میخواد بر هارتلند مسلط بشه باید بر ریملند، بر این حاشیه‌اش مسلط بشه. ریملند کجاست؟ ریملند همونیه که ایران هم توشه. ریملند همون جاییه که منابع بیشتری داره، جمعیت بیشتری داره، مسیرهای تجارت دریایی داره که هارتلند نداره. و مهمتر از همه این که همیشه نقطه تماس بوده بین قدرت‌های دریایی و قدرت‌های خشکی، قدرت‌های بری و قدرت‌های بحری. اهمیت چین اینطوریه که برای آمریکا خیلی زیاد شد، نه فقط به خاطر مهار، نه فقط چون کمونیست. یعنی وقتی نیکسون و کیسینجر فکر می‌کردن، موازنه قدرت تو ذهنشون بود، منطق قرن 19 رئال پلیتیک تو ذهنشون بود، ژئوپلیتیک ریملند تو ذهنشون بود و می‌دیدن که چین نقطه کلیدیه در این کمربند، دروازه‌ای برای تغییر موازنه قدرت جهانی. توجه به ریملند از اینجا آمده. حالا ما یه دفعه نشستیم داستان ناتو و سنتو و سیتو و اینا رو خواستیم ببینیم، اون وقت میفهمیم که همه این پیمان‌های نظامی دفاعی اینا تو ریملنده. اینا در واقع علیه شوروی داره یک دیوار دفاعی درست میکنه برای کنترل هارتلند. حالا از دید آمریکایی‌ها دیوار دفاعیه در مقابل نفوذ شوروی، از دید شوروی اینا محاصره تهاجمیه. بسته به اینی که شما کدوم طرف بایستی توضیحت ممکنه براش فرق بکنه. اثرش رو زمین یکیه، یک زنجیره‌ای داره از متحدین غرب دور شوروی درست میشه، از ناتو تا سنتو تا پیمان‌های دفاعی با کره جنوبی و ژاپن و اینا. و چین هم این وسط یه حلقه حیاتیه. چین اگر نباشه مهار شوروی ناقصه. یعنی چی مهار شوروی ناقصه؟ یعنی شوروی ممکنه که از اونجا بتونه راه داشته باشه به دریا. شوروی میدونیم دیگه، شوروی یک مشکل جغرافیایی خیلی عجیبی داره. از اون سر دنیا تا این سر دنیا کشیده شده، ولی بندر آب گرم نداره. بندر آب گرم یعنی چی؟ ابرقدرت نیاز داره که بندرگاه‌های عمیق داشته باشه وصل به سرزمین خودش که بتونه همه سال 12 ماه از اینا استفاده کنه. روسیه یه سری بندر وصل به سرزمین خودش داره، هم این طرف هم اون طرف، ولی اینا 12 ماهه نیستن. اینا یه بخشی از سال ممکنه یخ بزنن. یا یه سری بندر کنار دریای سیاه داره که یخ نمیزنن، ولی اینا وصل به آبهای آزاد نیستن مستقیما. یک گلوگاهی سر راهشون هست که مثلا ترکیه نشسته سر راهش.
اینی که میگیم شوروی روسیه مشکل جغرافیایی داره، دسترسی نداره به بندرهای کنار آبهای گرم و آزاد. شوروی نداشت، روسیه هم نداره و این اصلا یکی از ستونهای استراتژی سیاست خارجی روسیه است. یه ستون دیگرش هم اینه که کنترل این دشت باز غربی رو باید اینا همش بهش فکر بکنن دیگه. به خاطر اینکه اینا باز همینطوری از مرز روسیه با اروپا است، در واقع دشته، مانع طبیعی نداره. حالا اینجا حرف اون اولی است، دسترسی به آب، به بندر گرم نداره، به آبهای گرم اصطلاحاً بعضی وقتا تو فارسی میگیم نداره. همه ممکن ندونه یعنی چی. منظورش اینه خیلی از سیاست‌های روسیه در پاکستان، در سوریه، در ایران، اینا رو میشه با همین داستان توضیح داد. و چون روسیه یه همچین نیاز حیاتی داره، آمریکا نمیخواد که این دسترسی برقرار بشه، امکان پذیر باشه. لازم داره که چین رو بگیره و نذاره که چین این دسترسی رو به روسیه بده، به شوروی بده. مهار از اینجا میاد. این مهار در دهه 60 بیشتر ایدئولوژیک بود تا ژئوپلیتیک و تهش میرسید به جنگ‌های بیفایده و پرهزینه‌ای مثل ویتنام. و نیکسون و کیسینجر اینطوری فکر میکردن که نمیشه همه جا جنگید، جنگ رو ایدئولوژیک پیش برد، ما باید بریم سر کنترل ژئوپلیتیک. ایده مهار ژئوپلیتیک شوروی از اینجا می اومد. فهمیدن اگه چین رو از شوروی جدا کنن دیگه لازم نیست برن همه جا بجنگن. از اینجا میتونیم مؤثرتر به رقیب اصلی، به خصم اصلی، دشمن اصلی که شوروی ضربه بزنیم. اینه که کم کم ایده این که با چین صحبت بکنیم شروع میشه به مطرح شدن. حالا زمینه ها رو دیدیم، نیازها رو دیدیم، وضع دو طرف هم دیدیم. وقتشه که زوم کنیم، بریم روی تصویر، روی نیکسون و روی مائو، روی آمریکا و روی چین تو این سالهایی که شروع کردن به رابطه برقرار کردن فکر کردن در دو سمت اقیانوس، اینور نیکسون، اونور مائو. نیکسونی که چطوری اپریت میکرد، چطوری کار میکرد، خیلی کاری به سلسله مراتب اداری و اینا نداشت. دیدار میخوایم بکنیم با چین، خب نمیگه بره وزیر خارجه بره در کنگره مطرح بشه و اینا. اصلا اینا به نظرش اضافه کاریه. نیکسون یه حلقه نزدیکی داره با همونا کار میکنه. این کار رو هم با کیسینجر جلو میبره. اصلا به بقیه اعتماد نداره. خودشو کیسینجری که خیلی هم تحقیق کرده درباره شرق آسیا، خیلی هم مسلط، آدم عملگرایی هم هست و تصویر بزرگ میبینه. با نیکسون موافقن که مشکل آمریکا اینه که بیگ پیکچر رو، تصویر بزرگ رو از دست داده و هر دو هم میگن که آره بوروکراسی به درد نمیخوره، کنگره بره به درد نمیخوره، ما با هم باید کار رو پیش ببریم. از این نظرها هم نظرن و این نظرهای متفاوتن. کیسینجر دانشگاهی، تحصیلات و طبقه و خاستگاه فکری و ایناش با نیکسون کاملا متفاوته و هر دو خیالشون اینه که ما باید با چین رابطه برقرار بکنیم. خود کیسینجر میگه ایده اصلی مال نیکسون بود، ولی خب میگم هر دو مؤثر بودن و هر دو مهمن. مثلا هر دو زرنگن، هر دو عملگران، هر دو آبزیرکان و مصممن که فاصله چین و شوروی رو هم بیشتر بکنن. اون طرف هم اتفاقا مائو و یک کس دیگری که اونا هم دوتایی کار رو جلو میبرن. در واقع حالا اصلا جالب هم از مائو ترجیحش هم اینه که واقعا با یه رئیس جمهور جمهوری خواهی حرف بزنه تا دموکرات، یعنی همه اون نیازها و پیش زمینه و اینا سر جاش. طعنه روزگار واقعا. مائو میگه که آدم با جمهوری خواه خیالش راحت‌تر، میفهمه اینا چی میگن، چی میخوان، حرف و عملشون فرقی نداره. موقع مذاکره صاف میرن سر اصل مطلب که ما به چه درد هم میخوریم. و همونقدر که نیکسون به بوروکراسی آمریکایی و سلسله مراتب و حزبی و نمیدونم کاخ سفید و اینا بدبینه، مائو هم به کمونیستا و چپ‌های داخلی و خارجی و به اینا اصلا بدبین. انقلاب فرهنگی واسه همین بود دیگه. آدمایی رو که فکر میکنه که خائنن و به درد نمیخورن، به دردش نمیخورن، باهاش مخالفن، بذاره کنار، پاکسازی کنه. منتها کنار مائو یه چوئنلای هست که خیلی آدم مهمیه. قبل از مائو مرد البته، ولی شاید نقشش در راهی که چین بعد از مائو رفت کمتر از دنگ شیائوپینگ نبود. ما درباره دنگ ویدیو ساختیم، ولی خیلی از این اعتبار این حرکت‌ها و تصمیم‌ها میرسه به چوئنلای. آدمی که جلوی خیلی از تندروی‌های مائو رو گرفت، خیلی کمکش کرد برای اینکه به تصمیم درست نزدیک بشه و نقشش شاید توی این جوش خوردن رابطه آمریکا و چین نه تنها از مائو که بلکه شاید از کیسینجر و نیکسون هم بیشتر باشه. اینه که نقش کلیدی داره که یک همچین کاری بشه. تمایل از سمت آمریکا وجود داشت،
ولی اونی که درک کنه که چین هم راه درستش اینه و بتونه مائو رو به این کار راضی کنه و در حزب هم متحد برای این تصمیم پیدا کنه، چون انلایه. وزیر خارجه چین نخست وزیر بوده و از این آدماست که مثل خیلی از شخصیت‌های مهم دیگه از زمان جنگ داخلی بوده و جوانی رفته بوده فرانسه و اونجا ایده‌های انقلابی و کمونیستی گرفته و آخرش میرسه به اونجایی که وقتی نیکسون هواپیما میاد پایین روی خاک چین با این دست میده. اصلا نیکسون اومده ملاقات چون انلای، نه ملاقات ما. آدم عجیبی هم هست. اینه که جا میندازه توی کمونیستای چین که آمریکا در موضع ضعف در ویتنام و نیاز داره به ما و وقتشه که بریم صحبت کنیم. کیسینجر بعداً میگه که من کم دیدم آدمی که اینقدر در مذاکره طرف مقابلش رو روانشناسی بکنه. خلاصه این چون انلای آدمی میشه که طرف میشه با آمریکایی‌ها، مائو خیلی خودش درگیر اجرایات و جزئیات نمیکنه. چون انلایی که باید ایده رو بفروشه به حزب، به مردم، به طرفدارا، بتونه قانع کنه که بله همون مایی که 23 سال ضد آمریکایی بودیم و میگفتیم نه و اینا، الان تشخیص میدیم وقت درسته که بریم با آمریکایی‌ها دست بدیم. در این 23 سال غلط بود، الان درسته. میفهمین چقدر مهمه دیگه. ما وضعیت ایران و آمریکا رو هم دیدیم با همه شباهت‌ها و تفاوتاش و میدونیم که وقتی یک همچین سدی درست میشه، یک همچین شکافی هست، این پل زدنش چقدر سخته. چقدر آدما خواستن این نقشو بازی کنن توی ایران و نشده. نتونستن، شرایط هرچی، همه اینا اونجا هم بوده دیگه. همه اینا اونجا هم بوده. اینکه یه مهره کلیدی هست، یه نفری هست که میتونه و میکنه، بسیار اهمیت داره. خیلی اهمیت داره. چطوری ولی دیدار رو برگزار میکنه؟ حالا این آدمان، این دو کشوری که با هم رابطه‌ای ندارن، چطوری هماهنگ میشن؟ خیلی هم محرمانه باید انجام بشه، چون لوبره فشار از داخل و خارج زیاد میشه و نمیشه. هم تو آمریکا، هم در شوروی، هم در چین، هم هزینه‌های کار خیلی میره بالا. جاهای دیگه هم تاثیر داره. سیاست مهار رو مائو تو ذهنش داره. فقط آمریکا نیست که میخواد مهار کنه، مائو هم فکر میکنه که یه خط افقی باید بکشم از چین به پاکستان، به ایران، بعدن به اروپا، اینا بشن کشورایی که شوروی رو مهار میکنن. اونم اینطوری داره بهش فکر میکنه. اینطوریه که کشورهای مثل پاکستان و ایران و اینا هم این وسط میان توی این نقش واسطه بازی کردن هستن، چون اینا میخوان توی این دینامیکی جدید خودشون تثبیت کنن توی منطقه. ایران میخواد بشه قدرت اول منطقه. پاکستان درگیر هند، تو این وسط خیلی براش مهمه رابطه شوروی و چین و آمریکا و خیلی هم نقطه جالبی وایساده دیگه. از یه طرف در آسیای غربی، در غرب آسیاست که در کنترل شوروی مهمه، سیاستاش کمونیستی نیست، متحد آمریکاست، متحد غرب. از یه طرف توی مثلث دیگه هم هست بین چین و هند و پاکستان. با چین دشمن مشترکی داره به نام هند. راهیه برای ارتباط چین با دنیای اسلام. خیلی موقعیت جالبی داره اونم وسط و اگه قرار آمریکا و چین به هم برسن، واسطه خوبی از رو نقشه هم معلومه که واسطه خوبی به نظر میرسه پاکستان. آمریکایی البته چند تا واسطه دیگر رو امتحان کردن. اول به چاوشسکوی رومانی گفتن، اونم میخوره با شوروی انگار مشکل پیدا کرده بود، به اون پیغام دادن، اون اومده بود ویتنام تشییع جنازه هوچیمین، نمیدونم به چینیا گفت، بعد پیغامه مثل این که لو رفت، شوروی فهمید و اینا، اون به جایی نرسید. ولی کانال پاکستان موفق بود. نیکسون رفته بود پاکستان همون سال 69 به یحیی خان، رئیس جمهور پاکستان، آقا محمد یحیی خان قزلباش، بهش گفتش که شما به چینیا بگو من میخوام باشون حرف بزنم، ولی یه جور بگو کسی نفهمه. از یه کانال دیگه هم گفتن، به سفیر لهستان هم گفتن به طرف چینی برو بگو ما میخوایم بیایم جلو. توی یه شوی لباسی بهش گفتن، اونم رفت به چون انلای گفت، چون انلای هم به مائو گفت و خلاصه گفتم بسیار خوب، به نظر میرسه ما یه اهرم فشاری داریم که میتونیم از اینجا وارد بشیم، میتونیم، میخواین که با ما صحبت بکنن. بعد چین 2 تا از این قایقدارای آمریکایی رو گرفته بود، آزاد کرد، گفتن مقامات رو یه رده ببریم بالاتر. حالا آمریکا هنوز داره میجنگه توی ویتنام دیگه، نمیتونه مستقیم با چین رابطه برقرار کنه. خود چینی‌ها هم راحت نیستن، با واسطه پیغام و پسخام و چینی‌ها میگن که حالا اگه یه مقام آمریکایی بیاد ما راهش میدیم و بعدم از اول نمیگیم که تایوان رو بدید به ما، اینو پیش شرط مذاکره نمی‌کنیم، که خب خیلی قدم مهم و مؤثریه. بعد دوباره آمریکا آخر جنگ میزنه، جنگ ویتنام، میذاره کامبوجو بمباران میکنه. کامبوج تحت حمایت چین، چینی‌ها میگن با شما نمیشه مذاکره کرد. میچرخه کار، میچرخه. اون واسطه لهستانی رو میذارن کنار، منتقل میکنن کار دوباره به پاکستان و نیکسون، حالا از طریق پاکستان، روی یک کاغذ سفیدی بدون هیچ نشونه، هیچ چیزی، اسم کیسینجر، اسم نیکسون، امضا، هیچ چیزی نیست، سربرگی هم نداره، یک کاغذ خالی، مینویسه
میده به سفیر پاکستان در آمریکا، اون میده به یحیی خان شفاهی پیغامو میخونه برای سفیر هند در پاکستان، اون میبره برای چو انلای، دوباره کاغذ بدون اسم و امضا از چین برمیگرده. خیلی داستان عجیب و غریبی داره. تهش میشه که آقا نیکسون میگه ما میخوایم رابطه رو عادی کنیم، نارو نمیخوایم بزنیم، نمیخوایم بریم سمت شوروی، بیایم ببینیم همدیگه رو. یه خورده کم کم موازه نرم میشه، پیش شرطا میره کنار، آماده میشن برای مذاکره. البته چین یه مشکلی داره، اونم این که انقلاب فرهنگی اون متعادل ترها رو حذف کرده، اینایی که میانه رو بودن و اینا رو حذف کرده و اونایی که موندن در قدرت رادیکالا هستن و این اونجاییه که این بومرنگ سیاست‌های مائو داره میخوره تو صورت خودش. میخواد که بره رابطه برقرار کنه با آمریکا، اونایی که سر صدا میکنن و نمیذارن همونایین که خودش بهشون میدون داده. یعنی اگر که این کارا رو نکرده بود ای بسا که راحت‌تر میتونست پیش ببره. گزارششو چون لای گزارشش بهش میرسه، میذاره خودش کف دست مائو میگه که اینا رو ولشون کن، اینا کلمات تو خالی ان، شما کارتو بکن. به آمریکایی‌ها هم باید توضیح میدادن که شما به تندرو کاری نداشته باشید، ما خودمون اینا رو درستش میکنیم. اصلا انقلاب فرهنگی اونی که شما خوندید نبود، بیاین از زاویه دید ما مسائل رو ببینید. آمریکایی‌ها هم واقعا نمیدونن انقلاب فرهنگی چی بود چی نبود، در یک سانسور شدیدی پیش رفته بود و این حرفا. کاری به این داستانا نداریم، واقعا اینا جزئیات اجرایی کاره که جذابه، ولی به نظرم جاش توی این ویدیو نیست. واقعیتش اینه که اونقدری که معمولا در مذاکره لازم همدیگر رو بشناسن نمیشناختن، اونقدری که لازم اعتماد داشته باشن ندارن و در شرط خیلی کورمال دارن با هم مذاکره میکنن. ولی چیزی که واضحه اینی که به خاطر منافع مذاکره میکنن، به خاطر ارزش ها و ولیو ها و اینا مذاکره نمیکنن. یه چیزایی هست یلو پد مموراندوم ها میگن یا یلو پد استراتژی. این کاغذ زردا هست، کاغذ کاهی زرده، کاغذ خوبی هم نیست، اینا رو خط داره روش یادداشت می‌نویسن و اینا. از اینا داشتن معروفه که میگه نیکسون فکر کردنش روی این کاغذا بود، کیسینجر هم همینطور، اینا رو با هم رد و بدل میکردن. خب محرمانه بود اینا اون موقع، ولی بعدن چیز شده، بعدن از طبقه بندی خارج شده. میشه توی کتابخونه نیکسون اینا میشه رفت انگار دید، من ندیدم، ولی میگن که روی اینا رو که نگاه میکنی خط فکر رو میشه دنبال کرد که دنبال چی هن. هدف این کار اینطوری که توی این کاغذها هست اینه که پکن رو از مسکو جدا کنیم، که غیر مستقیم بر مسکو فشار بیاریم، که نظم جدیدی در آسیا بیاریم برای اینکه بتونیم شوروی رو مهار کنیم، انزوای چین رو بهش خاتمه بدیم، در این قلعه کمونیسم شکافی که به وجود اومده رو عمیق‌تر بکنیم. تو این سطح وقتی فکر کردنشون رو می‌بینی جا میفته که رئال پلیتیک یعنی چی. سیاست نزدیکی به چین رو به خاطر اینکه هر دو به یک چیز باور دارن دنبالش نمیرن. اصلا باورها مطرح نیست، اصلا مطرح نیست. علت این که میرن سراغش منافع مشترک. علتش اینه که وزن ژئوپلیتیک چین بالاست و ما رابطمون رو با قدرت‌های بزرگ اینطوری تنظیم میکنیم که منافعمون حد اکثر بشه. اینا دیگه کیسینجر و نیکسون اینا جنگجویان واقعی جنگ سردن، یعنی دیگه اون رئال پلیتیکی که صحبتشو میکنن خدایگانش دیگه اینا هستن. It is a certainly symbol of what China in the past has been and what China in the future can become. People that could build a wall like this certainly have a great past to be proud of. We hope maybe that the walls that are erected, whether they are physical walls like this or whether they are other walls of ideology or philosophy, will not divide peoples in the world. قدم به قدم ولی اینو بردن جلو. یه قدم بعدش مثلا دیپلماسی پینگ پونگی بود. در حالی که آمریکا و چین داشتن این سری مذاکرات پشت پرده و اینا رو می‌کردن، تیم پینگ پونگ آمریکا یکیشون اشتباهی میره سوار اتوبوس تیم چین میشه. بعد مثلا دو کشور هم با هم دشمنن و اینا، و کاپیتان چین بلند میشه سلام علیکم، شال میندازه گردن اونو، عکس میگیرن و یه نمادیه که مثلا دو کشور یه خورده رابطه‌شون انگار با هم بهتره. فرداش مائو دستور میده که اصلا تیم پینگ پونگ آمریکا پاشه بیاد پکن اینجا با هم مسابقه بدن. وزارت خارجه آمریکا میگن یه فرصت تاریخی، حرکت کنیم، مومنتوم اینو بگیریم، حرکت کنیم، بریم جلو. میرن اینا چین. پینگ پونگ آمریکا میشه اولین هیئت آمریکایی که بعد از 22 سال دارن رسما میرن چین. بعد کیسینجر و نیکسون میگن خیلی ما به فال نیک میگیریم و شاید خود نیکسون هم یه روزی بره پکن و محدودیت‌های تجاری رو کم میکنن و تهش میرسه یه باری که کیسینجر آمده سفر در آسیا، وسطش میپیچونه میره چین.
مخفی. پاکستان بود، میگه من مریضم و کسالت دارم و سفارتم میگه چند روزی برنامه‌اشو کنسل میکنیم و یه کلاهی و عینک آفتابی و پا میشه میره پکن با چو انلای چند ساعت مذاکره میکنه. درباره ویتنام حرف میزنن، درباره تایوان، درباره شوروی، درباره افق آینده. میرسن به یه جایی که هر دو توش به اندازه کافی مواضع قدرت داشته باشن. هر دو ضعفایی هم دارن که اگر نداشتن وارد مذاکره نمیشدن، ولی میرسن به جایی که هر دو فکر کنن که نه میشه مذاکره کرد. نقطه‌ای که چین چی میخواد؟ چین میخواد که از طرف تایوان احساس خطر نکنه و این یه چیزی که دیگه الان آمریکا حاضر بده و این شروع خوبیه. مائو مصاحبه میکنه با خبرنگار آمریکایی و رسما این حرف میاد بیرون که بله اگر نیکسون بخواد بیاد چین ما استقبال میکنیم. و جالبه تو همه این کارا و رفت و برگشتا و حتی کیسینجر مذاکره میکنه با وزیر خارجه و مفاد بیانیه تنظیم میکنن و اینا. کیسینجر وزیر خارجه نیست، کیسینجر مشاور امنیت ملیه، یه پستیه که اصلا در واقع با این آدم مهم شده آمده بالا، ولی با مندیت کاملی از طرف نیکسون داره کار رو جلو میبره. یه تیم میبره، دفعه بعد دیگه علنی میرن اونجا، باز تو اون تیم هم وزیر خارجه آمریکا نیست. دوباره درفت میکنن، توافق درفت میکنن، مائو میگه این خوب نیست، بالا پایین کلمه رو بحث میکنن و تهش بعد از همه این رفت و آمدان میرسن به اینجا که خب نیکسون دیگه میتونه بیاد چین. هنوز صحبتی از دیدار با مائو نیست، نیکسون بیاد با چو انلای دیدار کنه، دیداری برای صلح. Premier Zhou Enlai, on behalf of the government of the People's Republic of China, has extended an invitation to President Nixon to visit China at an appropriate date before May 1972. President Nixon has accepted the invitation with pleasure. کیسینجر نیکسون رو آماده میکنه که با چینی‌ها چطوری باید مذاکره کرد. گفت اونجا میری باید نشون بدی جدی هستی، قابل اعتمادی. چینی‌ها این رو دوست دارن، نیاز دارن که متوجه بشن که طرفشون جدیه و قرارا رو میذارن برای اینکه فوریه 72 نیکسون بره چین. یک پروازی رو پر میکنن از تجهیزات ماهواره‌ای که بتونن زنده پوشش بدن. چین از این چیزا نداره و میذارن صبح دوشنبه پرواز برسه به چین، یه طوری بشینه که اولین خبر صبح آمریکایی‌ها بشه. هفته رو میخوان شروع کنن، اخبار رو روشن کنن، ببینن که 90 تا خبرنگار آمریکایی از چین دارن گزارش میدن که نیکسون رسیده به چین. چینی‌ها از اون طرف فازشون اینه که خیلی هول نشون ندیم خودمونو، مثلا یه خورده مؤدب و محترم و اینا چی میگن، با ملاحظه استقبال بکنیم. یه سری تور میذارن براشون که مثلا ببینن ما چه تمدن کهنی هستیم، چه فرهنگی داریم. موضوعات سیاسی رو لازم نیست ببینن. خیابونا خالیه، مثلا تو فرودگاه که میاد نیکسون کسی نیست، استقبالی نیست. به شهروندان هم گفتن که محل نذارین، اصلا انگار که اتفاقی داره میفته. یه خانم چینی وایساده دست تکون میده، میگیرنش که چرا دست تکون دادی برای نیکسون؟ هم گفت بابا نیکسون من چیکار دارم، من بچه خواهرم مترجم بود واسه اون بای بای کردم. خیلی فاز این دارن که کسی فکر نکنه که ما خیلی ذوق داریم واسه این کار. اون لحظه ای که چو انلای و نیکسون دست میدن لحظه تاریخیه. یک تصویر رو هم یادآوری میکنه. 1954 جان فاستر دالاس همین چو انلای رو در ژنو دیده بود، رفته بود چو انلای که دست بده، اون دستشو جلو نیاورده بود. میگه به نیکسون، میگه که این دست دادن ما الکی نیست، این وسیع‌ترین اقیانوس‌ها و 25 سال رو پشت سر گذاشته که ما به اینجا رسیدیم. و اتفاقی که سفر رو از این تاریخی تر میکنه اینه که چند ساعت بعد مائو پیغام میده که نیکسون بیاد من ببینمش. قبل از اینه که مذاکرات رسمی هم شروع بشه و اینا، میخواد که مثلا نشون بده که رئیس کیه دیگه. غیر منتظره هم هست. نیکسون میگه من رفته بودم هتل، تازه لخت شده بودم برم مثلا دوشی بگیرم و اینا، گفتن بیا مائو میخواد ببینه. دوباره پوشیدیم و ماهواره اینا رو هم قطع کردن، پوشش خبری نباشه. گارد حفاظت نیکسون هم نذاشتن بره. رئیس دفتر نیکسون میگفتش که یهو دیدم رئیس جمهور در محاصره سربازان ارتش سرخ داره میره و اینطوری نیکسون رو بردن دیدار مائو. دیداری که توش البته خیلی حرفای حساس و دقیق و اینا نمیزنن، مترجم هم هست و خیلی فضا صمیمی و اینا هم نمیشه. یه ایده های کلی نیکسون میده، میگه که من با دموکرات‌ها مشکل داشتم و دارم و مشکل داخلی داشتم و اینا. به ما میگه شما هم مثلا که مشکلات داخلی داشتی و این حرفا، و ما دستش خیلی رو نمیکنه، درباره انقلاب فرهنگی و اینا صحبت نمیکنه. میگه من حرفای فلسفی زدم، بعدم گفتم که بذارین متخصصان مغز اینا برن حرف بزنن، تیکه‌ای به
کیسینجر رو اینا میندازه و بعدم میگن این ساعت و این روز رو ما میگه اینو باید دریابیم. اصراری هم به توافق ندارن. نیکسون میگه ما سالهاست قفلیم، چیزی که ما رو قفل کرده حرف نزدنه. ما حالا دیدیم حرف نزدن دردی رو دوا نمیکنه، فقط اومدیم اجالتا یک صحبتی بکنیم. و بعد میرن برای صحبت. نیکسون و چوئنلای، کیسینجر و چوئنلای، کیسینجر و وزیر خارجه چین، و از اینجا شروع میشه قدم به قدم رابطه چین و آمریکا برقرار شدن. مهمترین موضوع که هنوزم دربارش صحبت میشه از این سفر در میاد، بیانیه شانگهای، اینه که آمریکا قبول میکنه سیاست چین واحد رو به چالش نکشه. البته دقیق‌تر باید صحبت کنیم. چین واحد چند تا سیاست چین واحد داره. یکی هست که چین و تایوان یکی هن و نماینده قانونیش در پکنه. یکی هست که چین و تایوان یکی هن، نماینده قانونیش در تایپه است. هر دو اینا چین واحده. یه چین واحد هم هست که آمریکا داره با این بیانیه میپذیره، اینه که آمریکا وجود یک چین واحد رو به رسمیت میشناسه، میپذیره که همه چینی ها چنین باوری دارن، ردش نمیکنه. خیلی متن بیانیه دقیق تنظیم شده، یه طوری که هم نیکسون بتونه بره تو کنگره بگه که ما استقلال تایوان رو زیر پا نذاشتیم، هم چوئنلای بتونه در پکن بگه که ببین آمریکا سیاست چین واحد رو پذیرفت. هر دو بتونن این رو داخل بفروشن. در بیانیه شانگهای چیزی که آمریکا پذیرفت این بود که سیاست چین واحد رو به چالش نکشه، یعنی چین و تایوان بخشی از یک چین واحد هستند و در واقع این مسئله رو باید خود چینی ها حل کنن. منتها میگم واقعا یه طوری نوشتن که کلمه به کلمش جای فکر کردن و بحث و اینا داره، صریح نگفتن که چی به چیه. و همین دقت و همین بازی زبانی بعدها شد پایه اون چیزی که بهش میگن ابهام سازنده و سیاستی که هنوزم ادامه داره به آمریکایی‌ها اجازه میده که هم با چین رابطه رسمی داشته باشن، هم با تایوان، هم نیروهاشون رو کم کم از تایوان بکشن بیرون. تو بیانیه میگه که آمریکا میدونه که چینیا به چین واحد باور دارن، نمیگه ما هم نظرمون همینه. ولی خب مهمه دیگه، چون بالاخره دولت پکن از 71 وارد سازمان ملل میشه به جای تایوان. ماو میخواد جایگاهش رو تثبیت کنه، لازم داره یه ابرقدرتی بیاد پشتش و میاد. آمریکا میاد مشروعیت میده. اینکه نیکسون میره اونجا میبینه یعنی داره مشروعیت میده به این دیگه. و البته اشاره صریح هم میکنن که جلوی هژمونی قدرت در آسیا باید وایسن، تمامیت ارضی رو به رسمیت بشناسن، راه برای تجارت روابط باز بشه. روابط دیپلماتیک فعلا خبری نیست، میمونه تا زمان کارتر. ولی قدم اول مهمیه دیگه، قدمیه که واکنش‌های مهمی میگیره. شوروی شوکه میشه، گیج میشه. فکر میکردن چین بعد انقلاب فرهنگی و اون همه انزوای بین‌المللی و اینا دیگه قیچی شده باشه. واقعا یهو دیدن با خودمون منزوی شدیم. اون مثلثه بود اول ویدیو دیدیم، دینامیک جنگ سرد، فلشش به سمت پایین بود، الان فلشش به سمت بالا میشه. چون در پایین تنش زدایی شده در سطح دوم، این اثر میذاره رو سطح اول. در رابطه اون بالا نوک هرم هم آمریکا و شوروی هم دتانت، تنش زدایی پیش میره. برژنف رهبر شوروی هم تصمیم میگیره با آمریکایی‌ها دیدار کنه که میرسه به سالت 1 و سالت 2، که یعنی ما سلاح هسته‌ای رو کنترل میکنیم. واسه ویتنامیا هم شوکه کننده است، چون تهش در واقع چین و آمریکا این که نشستن یه جوری تصمیم جنگ ویتنام رو هم دارن میگیرن با هم دیگه به یک شکلی تا یه حدی. تایوان هم همینطور، اونا هم احساس خیانت میکنن که به آمریکا نمیشه اعتماد کرد، پشت ما رو خالی کردن. ولی داستان مهمیه دیگه. پوشش رسانه‌ایش مهمه. آمریکایی‌ها استقبال میکنن تا حد زیادی، مخصوصا از اینکه بالاخره علنی هم میشه و میگن بالاخره اینو نیکسون اومد در جریان گذاشت مردم و مخابره شد و اینا. تو چین پروپاگاندا رو پرفشار میرن که رهبر فرزانه اینطوری تصمیم گرفته و حتما صلاح بوده. ایشون فکر میکرده رابطه نباشه، حتما نباید میبوده. الان فکر کرده بهتره هرچه آن خسرو کند شیرین بود و باید هم همینطوری باشه. مصلحت حتما همین. هر کی هم غیر از این فکر کنه جاش معلومه کجاست. چین شوخی ندارن با این چیزا. نیکسون وقتی داره برمیگرده از چین میگه که این هفته‌ای بود که جهان رو تغییر داد و به نظر میرسه درست بود. احتمالاً خیلی بیش از اونی که خودش اون موقع فکر میکرد دنیا عوض شد با این سفر. We have been here a week. This was the week that changed the world. As we look back over this week, we think of the boundless hospitality that has been extended to all of us by our Chinese friends. قدم اول بود البته.
اتفاقهای عملی مهم بعد از نیکسون و بعد از مائو بود که افتاد. ولی میشه تصور کرد که اگه مائو میمرد و این قدم اول برداشته نمیشد، ممکن بود کس دیگری نتونه برش داره و اون وقت غیر ممکن بود که چین بتونه 50 سال بعدش جایگاهی رو که امروز داره داشته باشه. در آمریکا هم قابل تصور نیست که مثلا یکی مثل فورد یا کارتر برن به چین، نه چون نمیخواستن، چون اصلا نمیشد. اگه یکی مثل کارتر میرفت چین، مثل نیکسونای آمریکا پوستشو میکندن که تو سازشکاری، تو وا دادی، تو باج دادی به کمونیستا. برای اینی که میگن it takes Nixon to go to China. چین رفتن نیکسون میخواد، هم شخصیتی مثل نیکسون میخواد، همون طرف آدمی مثل مائو و مثل چو انلای رو لازم داره. داستان مهمیه که شخصیت‌ها توش نقش بازی میکنن. اینطوری یه خورده کم کم داریم دنیای بعد از جنگ جهانی دوم رو بهتر میفهمیم دیگه. هم دنیای بعد از جنگ جهانی دوم و هم بعداً نقش خیلی اثرگذاری که نیکسون و تغییر سیاست‌های آمریکا زمان نیکسون توش بازی کرد. آمریکای بعد از جنگ دوم خیلی وضع خاصی داشت. یه مدتی تنها ابرقدرت صنعتی سرپای دنیا بود. خیلی بهش خوش گذشت، امپراتوری خودش رو تثبیت کرد. صنایع آمریکا مدام کار میکردن برای بازار بزرگ و تشنه اروپا، جنس تولید میکردن. اروپایی‌ها پول نداشتن، پول رو از خود آمریکایی‌ها قرض میکردن، جنس آمریکایی میخریدن، چرخ کارخونه‌ها تو آمریکا میچرخید، آمریکا آبادتر میشد، خانواده‌های آمریکایی خوشبخت‌تر میشدن. بعد این دنیا عوض شد. آلمان دوباره کم کم بلند شد. بعد از دومین زمین خوردن بزرگ دوباره بلند شد صنعتش. ژاپن دوباره شروع کرد تولید کردن. اروپا دیگه اون بازار بکر بی‌رقیب دهه‌های قبل نیست که آمریکایی‌ها بتونن هر چی میخوان توش بفروشن. یه بازار جدید لازم داره صنعت آمریکا. اون بازار جدید میتونه کجا باشه؟ میتونه چین باشه. بازار چند صد میلیونی چین میتونه باز بشه برای صنایع آمریکایی. ایده اینه. حالا این ایده‌ای که ما الان با دید پسنگر تاریخی میدونیم که تا یه حدی بکفایر کرد، تا یه حدی تراز برعکس شد. چند دهه بعد این چین بود که از دسترسی به بازار آمریکا و اروپا و آسیا و آفریقا بهره مند شد. ولی همه اینا از اون دری شروع شد که نیکسون باز کرد. برای همینه بحث الان در آمریکا اینه که ارزششو داشت. الان که 50 سال ازش میگذره، صحبت اینه که آیا مهار شوروی ارزشش رو داشت که براش بریم با چین عادی سازی کنی و کشوری با این پتانسیل و قدرت رو اجازه بدیم که بزرگ بشه، قوی بشه و الان بیاد موقعیت خودمون رو تهدید کنه. این سواله هست. یکی مثل کیسینجر که خب این باز شدن در رو میراث خودش میدونه، ازش دفاع میکنه، میگه البته که ارزشش رو داشت، البته که درست بود، ولی همه اینطوری فکر نمیکنن. از بعد از جنگ جهانی دوم روند رو نگاه میکنن، میبینن که ما در دشمنی بودیم با چین، بعد نرمال شد، بعد همکاری شروع شد، بعد دیگه در دهه 2010 یه ترکیبی از رقابت و همکاری بود، کوپتیشن بود، و بعد دیگه در زمان ترامپ یک رفت تو رقابت مستقیم. و خب شاید اصلا از قدم اول اشتباه بود که ما دوباره رسیدیم به همون جایی که از اول بودیم، دشمنی داریم پیدا می‌کنیم. ما نباید درهای کشوری با این قدرت تاریخی و منابع عظیم رو باز می‌کردیم که اینا بخوان فرصت پیدا کنن که یه روزی قوی بشن، تهدیدی بشن برای منافع ما. سوالی مهمی و نشونه مهمی از این که آمریکایی‌ها چطوری حداقل یه بخششون درباره خودشون و نقششون در دنیا فکر می‌کنن. خیلی جای فکر داره دیگه این نگاه. و مسئله دیگه‌ای که از این ویدیو در میاد واسه ما ایرانه، چون دکترین نیکسون بجز نرمال سازی با چین و تنش زدایی با شوروی اینا، اون سیاست تک ستونی در خلیج فارس رو هم داره، تجهیز شاه به عنوان ژاندارم مرتقب هم داره. شاه سال 69 که یه جوری خبردار میشه که نیکسون کیسینجر میخوان برن سمت چین، هنوز طرح خیلی محرمانه و ایناست، شاه میفهمه و زرنگی میکنه، اشرف رو میفرسته چین. در ذهنش داره آماده میکنه، تو ذهنش اینطوری داره میبینه که اگر داره شرایط عوض میشه، آمریکا و چین دارن میرن که با هم دست بدن، ما هم باید با شرایط جدید آماده باشیم. زودتر از آمریکایی‌ها اصلا باید ما رفته باشیم چین، پوزیشن کرده باشیم خودمون رو. اینطوری داره میبینه. اینم سر رشته یه کنجکاوی شاید درباره رابطه ایران با چین، که رابطه ایران با چین چطوری بوده، در زمان شاه نگاه شاه به داستان چطوری بوده و این چقدر به ما اطلاع میده درباره چین، چقدر به ما اطلاع میده درباره سیاست خارجی ایران پهلوی.
این ویدیو رو اگه پسندیدید، یک ویدیو ما داریم درباره شاه و نیکسون صحبت کردیم، از اون هم خوشتون خواهد آمد. اگرم قبلا دیدینش، بعد از این ویدیو به نظرم دوباره دیدن داره.